پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند اگر کسی در شب جمعه یا روز جمعه سوره کهف رو تلاوت بکند ایمانش افزایش پیدا میکند. سوره کهف تلاوت بکند ایمانش و هدایتش کامل میشود، به شرطی که محتوای سوره کهف را بداند و برنامه های سوره کهف را بداند و پیام های سوره کهف یا خداوند از خلال سوره کهف را بداند و این پیام ها را به کار بگیرد، مد نظر داشته باشد. سوره کهف داستان جز داستان ایمان نیست، جز داستان خداجویی و خدا طلبی چیزی دیگر نیست، جز به سوی خدا حرکت کردن و توکل به خدا چیز دیگر نیست، جز فرار از معصیت و شرک و گناه و بدعت و کفر به سوی هدایت و نور الهی چیزی دیگر نیست. میگه اگر مسلمانی شب جمعه یا روز جمعه خداوند توفیقش بدهد که سوره کهف را تلاوت بکند، خداوند بین دوتا جمعه اون مسلمان و نورانی و روشن میگرداند، میدرخشاند. از این جمعه تا اون جمعه تو زندگیش جلوش پیشش همینجور میدرخشد و هیچ موقع در تاریکی گناه واقع نمیشود. منظور از نور، نوری است که دل اون جوانای مؤمن سرمایه‌دار درخشان و نورانی کرد که راهو پیدا کردن و به سوی خدا هجرت کردن. انهم فتیه آمنوا بربهم و زدناهم هدا. محور سوره کهف بر همین آیه کوتاهه، انهم فتیه آمنوا بربهم و زدناهم هدا. چند تا جمله بیشتر نیست. سبب درخشندگی بین دو تا جمعه خواندن داستان اون چند تا جوان بود و امروزه اگر ریش سفیدا و پدرها صورتشون رو بر بگردونن در صف اول به صفهای بعدی که مساجد از این جوانهای مؤمن موج میزند. خداوند تعریف مؤمن کرده، بالاخص مؤمن جوان، گرچه پیر مؤمن هم محترمه، خداوند دوستش دارد، ولی جوان مؤمن تداوم یک جامعه خوب ایمانی هست. اگر ما جوانای 15-16 ساله 20 ساله مؤمن داشته باشیم، حداقل 70 سال 60 سال ما نسل مؤمن و جامعه ایمانی داریم، چون این جوانا 50 سال 60 سال 70 سال عمر میکنن. اگر از 15 ساله و 16 ساله مؤمن باشن و انس با قرآن و کلام خدا و مؤمنین داشته باشن، حداقل آینده 50 سال آینده ایمانی خواهد شد، جامعه مؤمنی خواهد شد. پدرها و ریش سفیدای مؤمنم افتخار میکنن و خدا را سپاسگزاری میکنن که نسل بعدی نسل با ایمانی است. پس پدرای بزرگوار و محترم، از مؤمن شدن فرزندانتان عصبانی نشوید. از قرآن خوندن بچه هاتون خشم نگیرید. از دیندار شدن بچه هاتون مسخره نکنید. اگر بچه کوچیکی آمد در خانه خدا قرآن بخواند، کولر را خاموش نکنید، برق را قطع نکنید، از مسجد بیرون نکنید به صرف این که موکت خراب می شود، قبض برق زیاد می آید، مسجد کثیف می کنند، کولر می سوزد، دیگه پول نیست کولر بخریم. 10 میلیون تومان نمیتونه یک معتاد رو اصلاح بکنه. 10 میلیون تومان
یک معتاد، ولی با 3 میلیون تومان می شود 15 تا کولر خرید. کدوم یکی بهتره که بچه های ما بیان تو خانه خدا، مکتب خانه ها تو مسجد باشه، مسجد آباد باشه، هر ستونی یک عالمی نشسته باشه، یک طلبی 10 تا شاگرد کلام خدا، کلام رسول خدا صلی الله علیه و سلم به اونها یاد بده و ریش‌سفیدان لذت ببرن. هر ستون یک ستون محکمی زیر این سقف است. اینا که ستون نیست، ستون مساجد مؤمنین هستند که مساجد را با ذکر خدا، با کلام خدا، با تلاوت کلام خدا، با حلقه های علم آباد میکنند، نگه میدارند. انما یعمر مساجد الله من آمن بالله. خوشحال باشیم که فرزندانمان دین طلب شدن، دین خواه شدن، خدا طلب شدن. انهم فتیتون، اون گروهی که خداوند سوری در قرآن نازل کرد که این سوره سبب درخشندگی برای مؤمنین امت محمد می شود صلی الله علیه و سلم. اونها در امتهای گذشته در زمان دقیانوس بودن. سبحان الله، ایمان به هم مرتبطه، فرقی نمیکنه ایمان زمان دقیانوس باشد یا ایمان امروز باشد، و مؤمنم به هم مرتبطه. حاج عبدالقادر روی منبر دعا میکرد اللهم اغفر للمؤمنین و المؤمنات، نگفت برای مؤمنین زمان ما بیامرز، میگفت للمؤمنین و المؤمنات. هر مسلمانی که 2 جمله بگوید کل مؤمنین قبل از اسلام و بعد از اسلام و بعد از خودش همه در زندگی او شریک میشوند. دیگه نمیتونه بگه اللهم اغفر لی ولی اهل بیتی، فقط باید بگه اللهم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات الاحیاء منهم والاموات. این 2 جمله چقدر قدرت داره که همه را شریک تو میکند، همه را عزیز تو میکند، همه را در خیرات و برکات و دعای خیر تو شریک میکند، همه را برادر و خواهر مسلمان تو میکند. این کلمات دینی و کلمات خدایی چقدر جذابیت و قدرت دارد. کلمات خدایی چقدر جذابیت و قدرت دارد. قدر این دین را بدانین. انهم فتیتون، خداوند تعریف 7 جوان میکنه. اونها سرمایه‌دار بودن، جوانای فقیر نبودن، از امرا بودن.